वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा। यार अब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा। मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा। जिसके प्यार पागल थी वो निकला हर जाई। वहाँ बजती है मेरी किस्मत तन्हाई। मेरे दिल ने कहा अजनबी बन गया तू। किस्मत का मैं मारा। जिंदगी है कठिन मेरी धड़कनों ने तुझको ही पुकारा। जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से मैं हारा। उसने छीना मेरा सब कुछ। किस्मत की मैं मारी। मौला मौला मेरे الو حسنا علی تو کجایی؟ सहारा। تو چرا زنگ زدی؟ این چه طرز حرف زدن با منه؟ मेरे تمنا لطفا دیگه اینقدر به من زنگ نزن. علی मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा। मौला मौला मेरे ओ मेरे बेवफा होके तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा। सभी खोया मेरा कुछ समझ आए ना। दिल मेरा कितना बेचारा। ओ मेरे बेवफा होके तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा।
جواب نمیده. چرا آخه داری اینجوری با من رفتار میکنی حسنا؟ لطفا جواب بده. حسنا این گوشی لعنتی رو جواب بده. من اینقدر اذیت نکن. لطفا لطفا لطفا. इश्क कहीं ले चल خودتو به اون راه نزن تمنا. چرا اون حرفا رو بهش زدی؟ من اگه میگفتم شاید میتونستم حسنا رو قانع کنم. برای همین تو بهش همه چی رو گفتی؟ تو چی میخوای؟ که بذارم بره؟ من نمیذارم بری حسنا. نمیذارم بری. حسنا تو همسر منی، هنوز تو عقد منی. تو احساساتی شدی و داری این حرفا رو میزنی. تو نمیتونی منو رها کنی. علی کجا رفته؟ نکنه حسنا رو پیدا کنه. اگه اونو دوباره بیاره خونه چی؟ نه، نباید این اتفاق بیفته. به خاطر اون دروغ حسنا از این خونه رفت بیرون. اگه بفهمن خیلی بد میشه. حسنا نباید برگرده. چی کار کنم؟ چطوری بفهمم؟ علی کجایی؟ بس کن حسنا. تا کی خودتو فریب میدی؟ علی هیچ وقت مال تو نبوده. شوهر تو هنوزم عاشق منه. علی راضی شده. اون با من ازدواج میکنه ولی تو هم همسرش میمونی. و اون بچه ای که تو ازش انقدر میپرسی برای کسی نیست جز علی. خانم چی کار میکنین؟ چی کار دارین میکنین خانم؟ به شما چه ربطی داره؟ حق با شماست. به من ربطی نداره. ولی اگه میخواین خودکشی بکنین با انداختن خودتون اینجا هیچ فایده ای نداره. چرا اینجوری نگاه میکنین؟ اگه به هم باور ندارین میتونین امتحان کنین و ببینید که نمیمیرید. آره اگه واقعا میخواید بمیرید پس باید از اون پل خودتون رو بندازین پایین. اونجا هم عمق آب زیاده هم موجش زیاده. به نظرم شانستون برای نجات پیدا کردن خیلی کمه. تو خجالت نمیکشی؟ یه دختر داره خودکشی میکنه و تو به جای اینکه مانعش بشی داره روش درستشو بهش یاد میدی؟ ببینین تو این وضعیت مانع شدن هیچ فایده ای نداره. ماشاءالله از قیافتون معلومه که عاقلین و تصمیمتون رو قطعی گرفتین. من دارم به این فکر میکنم که اگر نجات پیدا کردین طبق قانون 221 قانون جزا شما محکوم به 5 ماه حبس و جریمه سنگین میشه.
قراره خیلی ضرر کنینا. من به توصیه تو نیازی ندارم. والا توصیه مفید و کسی رایگان مگه میده؟ به هر حال من تا حالا ندیدم کسی خودکشی کنه و امروز قراره ببینم. به به، خوش شانسم. خواهش میکنم بفرمایید. همچین آدم بی‌ادبی تو عمرم ندیدم. مگه من بهتون چی گفتم؟ شما الکی عصبانی شدین. حالا بی خیال، قبل از اینکه بمیرین یه سری اطلاعات راجع به خودتون بهم بگین. ممکنه یکی دنبالتون بگرده. تمام شب کجا بودی؟ خودت میدونی کجا بودم. حالا مگه چی شده علی؟ ببینم تو داری ازم میپرسی چی شده. حسنا برای همیشه منو رها کرد و رفت. آره خب اون رفته. من چقدر مانعش شدم، تو چقدر خواستی قانعش کنی، ولی اون میخواست از اینجا بره. خب ما که نمیتونستیم به زور نگهش داریم. تو که خوشحال شدی حسنا از اینجا رفت، ولی فکر کردی اون کجا میخواد بره؟ اون هیچ کسو نداره. خب به این مسئله خودش باید فکر میکرد. تو که به خواستت رسیدی دیگه، برای چه فرقی میکنه؟ تو نمیتونی منو مقصر همه چی بدونی. من که از عمد همه چی رو بهش نگفتم. من عصبانی شده بودم. خب این طبیعی بود. ها طبیعیه. خب درسته، اگه اشتباه تو نیست پس به من بگو که مشکلت چیه. خواهش میکنم شما گریه نکنین. اصلا قصد نداشتم دلتون رو بشکنم. به تو چه که من گریه میکنم یا بمیرم؟ آره درست میگین. هم گریه برای خودتونه، هم مردن برای خودتونه. ولی به خاطر اون کسی که میخوایم بمیرین، واسه اون که فرقی نمیکنه. اون حتی نمیدونه شما امروز میخواین به خاطرش جونتون رو بگیرین. تو بهتر سرت تو کار خودت باشه. باشه، ولی من واقعا هیچ کاری ندارم. اگه قبل مردنتون کاری هست بگین انجام بدم. تو اینجوری نمیفهمی نه؟ من خودم از اینجا میرم. آره تصمیم خوبیه. پس منم باهاتون میام. تو رو اگه روش جدید خودکشی پیدا کردین در موردش حرف میزنیم. اولین بار دارین خودکشی میکنین، برای منم جذابه. بهتون کمک میکنم. من چرا خودکشی کنم ها؟ منظورتون چیه؟ همین 5 دقیقه پیش با شوق و ذوق داشتین خودکشی میکردینا. حالا تو یه دقیقه نظرتون عوض شد؟ نه خواهش میکنم با من این کارو نکنی. من تو زندگیم اولین باره میخوام خودکشی ببینم. لطفاً خواهش میکنم. باشه؟ خودکشی چی میشه؟ به تو چه ربطی داره؟ راستی خانم، من میتونم شما رو تا جایی که بخوایم برسونم. من خودم میتونم برم. هوا خیلی گرمه، تشنمم هست، پولم ندارم. کجا برم؟ از این آدم کمک میگیرم. حتما ماشینی چیزی داره. آره. راستش من شما با من دارین حرف میزنین؟ آره میگم اگه میشه منو برسونین. من خونم همین نزدیکی هست. نه معذرت میخوام، من وقت ندارم. شوخی کردم بابا. بفرمایید خواهش میکنم. بذارین من براتون بیارم. علی مشکل تو چیه ها؟ وقتی اون اینجا بود تو داشتی باش دعوا میکردی.
حالا که نیستش تو نمیتونی منو مقصر همه چی بدونی، انگار تو هیچ کاری نکردی. آره اشتباه منه، خیلی هم اشتباه بزرگی بود. اینکه اومدم و از تو حمایت کردم. من همه چی رو فراموش کرده بودم، هر چی که بود و نبود. چطور تونستم با حسن این کار کنم؟ من در حق حسن خیلی ظلم کردم. تو حمایت کردن از منو میگی اشتباه؟ ها؟ این همون عشقیه که ازش حرف میزدی؟ من عاشق تو نیستم دیگه. اگه میدونستم این عشق همه چی رو میخواد ازم بگیره، پس هیچ وقت پیشش بر نمیگشتم. هیچ وقت بر نمیگشتم. این حسنا بعد رفتنشم بین ما دوتا یه دیوار قرار داده. من باید این دیوار رو خراب کنم، خاطرات اونو از دل علی پاکش کنم، وگرنه تو هیچ وقت موفق نمیشی تمنا. بفرمایید بشین. منظورم اینه که تو ماشین بشین. این ماشین مال شماست؟ یعنی باور نمی‌کنی؟ حتما مال یکی از دوستاشه، یا هم راننده چیزیه، ولی راننده که به نظر نمیرسه. چیزی شده خانم؟ نه چیزی نیست. خب پس بشینی. این چمدونم بدین. وای که چقدر گرمه. خب باید اول کمربندمون رو ببندیم. خب بگی خانم کجا باید برم؟ نمیدونم. نمیدونین؟ این یعنی چی؟ این مگه تو شهر غریبین؟ نه منظورم اینه که بذاریم بپرسم بهتون بگم. الو، چطوری حسنا؟ خیر باشه. صبح به این زودی زنگ زدی؟ انی لطفاً آدرس خونتو بهم بگو. اما چرا؟ منظورم اینه مامانم گفته که به کسی آدرس ندم. انی من فعلا خیلی آشفتم، وقت حرف زدن ندارم. آدرس رو بهم بگو. اما چی شده حسنا؟ لطفاً انی. باشه الان میفرستم. باشه. لطفاً به این آدرس برید. یعنی خونه خودتون نمیرید؟ درسته؟ این که تو ماشینتون نشستم به این معنا نیست که هر سوالی بپرسیم باید جواب بدم. با سرعت برین. در ضمن من خوشم نمیاد انقدر زود پسر خاله بشین. باشه خانم. میخواین زیاد عصبانی نشین ها؟
انی تو اونجا داشتی چی کار میکردی؟ هیچ کاری مامان. کی زنگ زده بود؟ هیچکی. انی من خودم صداتو شنیدم. یکی از دوستای دانشگاهم زنگ زده بود. اونم این وقت؟ آره مامان، یه کاری داشت. خیلی خوب باشه. میخواستم صبحونه درست کنم، گفتم بپرسم چقدر دیر میکنی که بعداً صبحونت سرد نشه اینجا بمونه هیچی نخوری. میرم دست صورتمو بشورم. صدای حسنا خیلی آشفته بود. خدایا خیر باشه. اگه اینجا اومد نمیدونم مامان چه عکس‌العملی نشون بده. نمیدونم موضوع چیه که حسنا نخواست پشت گوشی بگه. با دخترم حسنا عهد کن، سایه بالای سرش باش. تو هی سهارا مولا مولا میره ها میره تو هی کنارا. این لطفا در حق این پیرمرد دم مرگ انجام بده. با اجازه بزرگترا. حسنا خان بنت تمیم خان با تموم حق و حقوقش به عقدتون در میاد. آیا شما قبول میکنید؟ بله قبول میکنم. خواهش اس جیت سے میں ہارا اس نے چھینا میرا سب کچھ بن گیا ٹوٹا ایک تارا سبھی کھویا میرا کچھ سمجھ آئے نا دل میرا کتنا بیچارہ زخم ایسا لگا لطفاً هر اشتباهی از من سر زده منو ببخش، ولی منو رها نکن. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. کھاؤں دھوکہ نہ دوبارہ جس کے پیار میں پاگل تھی وہ نکلا ہر جائی. خیلی مونده برسیم؟ چند دقیقه دیگه میرسیم. چطور مگه میترسیم؟ چرا باید بترسم؟ نه بابا همینطوری گفتم. خب دیگه خانم محترم به مقصدتون رسیدیم. همینجاست. بفرمایید. اینم مقصدتون.
چمدونم. صندلی عقبه. خب بیارینش بیرون. اینم از چمدونتون. خیلی متشکرم. شما لطف بزرگی در حقم کردین. خواهش میکنم، کاری نکردم. در واقع من از شما ممنونم. چرا از من تشکر میکنی؟ از خودکشی منصرف شدین دیگه به خاطر این. من دیگه میرم. باشه، خدا نگهدار. تو چی کار کردی علی؟ اونیو از دست دادی که تو امروز تو هر غم و شادی کنارت بود. اونیو گذاشتی بره که شریک زندگیت بود. چی شد اون قول هایی که به حسن داده بودی؟ تو کی اینقدر خودخواه شدی؟ نه، من دوباره حسن رو برمیگردونم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. من حسن رو تنها نمیذارم. نمیتونم که تنهاش بذارم. دیگه تمنا تو زندگیم نیست، پس هیچ خاطری نباید ازش پیشم باشه. منو از غرق شدن نجات بده خدایا. کمکم کن، بهم توان بده که حسن رو پر گردونم. خواهش میکنم ازت خدایا. حسنا برگرد دوباره پیشم و من از غرق شدن نجات بده. من از غرق شدن نجات بده حسنا. علی، من همیشه کنارتم. همیشه. هوای به این قشنگی، همسر به این زیبایی، کسی دیوونه است اینا رو ول کنه و بره سر کار؟ تو مثل شبنم اونگلی هستی که وقتی بهت نگاه میکنم پاکی و زیباییشو حس میکنم. من تو رو حتما ملاقات میکردم، چون تو تقدیر من بودی و من تو تقدیر تو. فقط از این ناراحتم که تو این مسیر زندگی کاش دل کسی نمیشکست. دارم میام. اومدم. حسنا تو چی شده؟ حسنا تو خوبی؟ تو چرا گریه میکنی؟ علی کجاست؟ باشه گریه نکن. بیا بشین. بیا بشین. حسنا بشین. چی شده؟ تو چرا گریه میکنی؟
ببینم با علی دعوا کردی؟ خب بگو دیگه. من خونه علی رو ترک کردم. چی؟ تو چی داری میگی حسنا؟ علی به من خیانت کرد. مینا داره مادر بچهش میشه. چی؟ خب ما چی کار کنیم؟ تو چطور جرأت کردی پاتو تو خونه ما بذاری ها؟ مامان شما چی داری من میگی؟ هر چی میگم کاملا درسته. به این بگو که فوراً از خونم بره بیرون. من حتی نمیخوام قیافشم ببینم. مامان این کجا رو داره بره؟ به من ربطی نداره. این آدم مسئولیت من نیست. عمه لطفاً این کارو نکنی. هرچه دلت میخواد برو حسنا. وقتی تو ما رو از خونت بیرون انداختی به این چیزا فکر کرده بودی؟ حالا با چه روی اومدی تو این خونه؟ مامان شما چی داری میگین؟ شما خوب میدونین حسنا ما رو از خونه بیرون ننداخته، بلکه علی بیرونمون کرد. این بیچاره کجا بره مامان؟ شما نشنیدین؟ علی بهش خیانت کرده. این مسئله بین خودشونه. وقتی با علی هیچ نسبتی نداریم پس این به ما چه ربطی داره آخه؟ به این بگو فوراً از اینجا بره بیرون. فوراً. مامان حسنا کجا بره؟ این بدون ما هیچکیو نداره. خب به ما چه ربطی داره؟ لازم نیست خیلی احساساتی بشی انی. از کی تا ما خانواده این شدیم؟ جالبه. تو چرا اینجا وایسادی منو نگاه میکنی؟ مگه نشنیدی؟ بیرون. تو اینجوری نمیری مثل اینکه. عمه لطفاً. خفه شو انی. عمه برو بیرون. برو بیرون. من کجا برم عمه؟ مامان گوشی این خانم عصبی تو ماشین جا موند. باید برم بهش برگردونمش. یالا دور بزن بریم پسر. علی تمنا لطفاً منو تنها بذار. چت شده علی؟ من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. اگه از من اشتباهی سر زده خب منو ببخش، ولی اینجوری رابطتو با من تموم نکن. من نمیتونم زنده بمونم. من حسنا رو راضی میکنم و دوباره برش میگردونم، قول میدم. اگه اون بخواد من از اینجا میرم. علی من نمیدونستم که انقدر تو به حسنا وابسته شدی.
وگرنه هیچ وقت پامو تو زندگیتون نمیذاشتم. و اگه الانم مقصر این اتفاقات منو میدونی، پس من دیگه نباید اینجا بمونم. من اینو نگفتم. پاشو بیا اینجا بشین. پاشو. هیچ کس احساسات منو درک نمیکنه. هیچ کس. یه طرف حسناست، یه طرفم تو، که تو در واقع داری بزرگترین دلخوشی دنیا رو بهم میدی. ولی نمیدونم چرا من حتی نمیتونم تصورشم کنم که حسن از زندگیم بره. اصلا نمیتونم تصور کنم. ولی علی، نشنیدی میگن یه مرد نمیتونه همزمان عاشق دو زن باشه؟ حسنا کار خیلی خوبی کرد که ما رو تنها گذاشت. وگرنه خودت فکر کن بعد چند ماه یکی دیگه هم به ما دوتا اضافه میشه. اون وقت حسنا خودش رو تنها حس میکرد. به نظر من تو دیگه باید اونو آزادش کنی و بذاری بره. منظورم اینه که طلاقش بده تا که اون بتونه زندگی جدید واسه خودش بسازه. من حسن رو طلاق نمیدم. اما چرا؟ اگه اون نخواد با تو زندگی کنه چی ها؟ حسن خیلی زیاد نمیتونه با من قهر بمونه. علی، این یه قهر عادی نیست. تو میخوای من حسن رو فراموش کنم؟ این اصلا امکان نداره. من کی اینجوری گفتم؟ علی، من احساساتتو درک میکنم. کی بیشتر از من میتونه تو رو بشناسه؟ از اینجا گم شو، برو بیرون. برو بیرون ببینم. اینی مانع من نشو. بهت میگم که من دلم اینقدر بزرگ نیست که از آدمی که متنفرم اونو بخوام تو خونه خودم نگهش دارم. عمه لطفا این کارو با من نکنی. بهت گفتم از اینجا برو بیرون. سلام خانوما. علیک سلام. شما کی هستین؟ راستش ایشون موبایلشون رو جا گذاشته بودن، آوردمش. حسنا این کیه؟ حسنا؟ من شهریارم. شهریار؟ کدوم شهریار؟ و اینو چطور میشناسی؟ من اینو نمیشناسم. من با تو حرف نمیزنم. دارم ازش میپرسم. تو ساکت باش. خب کجا داری میری؟ میرم دنبال حسن. باشه، منم باهات میام. تو همینجا بمان. نه علی، اگه اونو پیدا کردیم من راضیش میکنم. من میتونم راضیش کنم. خب یه کاری میکنیم. تو لطفاً اول صبحونتو بخور. از دیشب که هیچی نخوردی. منم هیچی نخوردم. چی؟ تو صبحونه نخوردی؟ چرا؟ این چه حرفیه میزنی؟ وقتی اینقدر ناراحتی من چی جوری غذا بخورم؟ تو میدونی که همسرم گیج میره و همسرم درد میکنه. چی؟ چرا پس به من چیزی نگفتی؟ بیا بریم صبحونه بخور. نه، اگه تو بخوری منم میخورم. خدایا بهم صبر بده. میخوری؟ باشه، بریم صبحونه بخوریم.
خانم من شهریار نوه وزیر سلطان حیدرم. اوه، تو نوه آقا وزیر سلطان حیدری آره؟ بله بله. پس بفرما داخل چایی، شربتی، برای چیزی بیارم؟ نه حالا یه روز دیگه میام. حسنا خیلی نگران به نظر میرسیدین. نگرانی کمتر شده نه؟ وقتی ما هستیم چرا باید نگران باشه؟ راست میگین. خب دیگه من باید برم. پسرم یه کمی میموندی چایی میخوردی، خیلی خوشحالمون میکردی. بگو دیگه حسنا. نه من یه کار کوچولو دارم باید برم. ایشالا بعدا میام میبینمتون. خداحافظ. تو اینو چجوری میشناسی؟ عمه اونجور که شما فکر میکنین نیست. باشه درسته. بالاخره که میفهمم من. مامانم تو رو بیرون نکرد. این یعنی مامانم راضی شده که اینجا بمونی. راستی این کی بود؟ من نمیشناسمش، فقط توی خیابون دیدمش همین. که این تو؟ پس گوشید چطوری دست اون بود؟ تو به من شک داری؟ نه دختر، فقط کنجکاو شدم. تا اینجا منو رسوند، واسه همین گوشیم تو ماشینش جا موند. ولی آدم خوبی بود نه؟ خب یالا بریم داخل. بریم دیگه. عمه گفتم دیگه اون راضی شده، وگرنه نمیذاشت الان اینجا وایسی. بریم. فکرشم نمی کردم که علی اینجوری کنه. یالا بریم داخل. بیا بیا. خیلی ممنونم مامان. شما اجازه دادین حسنا اینجا بمونه. لازم نیست اینقدر خوشحال باشی. من نمیفهمم مامان. نیازی هم نیست که چیزی رو بفهمی. فقط بهش بگو که خیلی به اینجا دل نبنده، واسه چند روز فقط اینجا میمونه. همین. واقعا؟ چرا نظرتون عوض شد؟ چند لحظه پیش که از خونه بیرونش میکردین، ولی الان؟ تو اون پسر رو دیدی؟ چقدر جذاب بود. و به یه خانواده عالی هم تعلق داره دختر. خب که چی؟ تو هیچی نمیفهمی. احمقی دیگه. من از این متعجبم که چقدر این حسنا زرنگه آخه. بذار روشنت کنم مامان. حسنا اون پسره رو نمیشناسه. اینو اون داره میگه. این حرفای شما از درک من خارجه. خدای من. کجا میری؟ کجا میتونم برم؟ پیش حسنا دیگه. بیچاره خیلی ناراحته. بیچاره. انی زود بیا، صبونت سرد میشه. عجیبه، همیشه حسنا. چایی دم نکردم. علی تو که اصلا چیزی نخوردی. اشتها ندارم. بس کن علی، تا که اینجوری میخوای ناراحت باشی؟ در ضمن بالاخره که این اتفاق میافتاد، تو باید خودتو آماده میکردی. حسنا میفهمید.
همه این اتفاقاتی که افتاده به خاطر توه. به خاطر تو اگه واقعیتو بهش نمیگفتی اون ناراحت نمیشد و خونه رو ترک نمیکرد بره. تو نمیتونی همه تقصیرها رو گردن من بندازی، چون اگه من میخواستم حسنا رو خونه بیرون بندازم پس خیلی وقت پیش واقعیتو بهش میگفتم و از خونه بیرونش مینداختم. من چیزی نمیدونم، سرم داره منفجر میشه. خب حالا چرا قد نگرانی؟ تو داری میگی چرا نگران هستم؟ کافیه تمنا دیگه، خودخواه نباش. حسنا ناسلامتی با تو نسبت فامیلی داره. اون چقدر به فکر تو بود. حتی تو یه ذره هم به فکرش نیستی. من به فکر اون هستم ولی اینو نمیتونم تحمل کنم که بجز من واسه یکی دیگه نگران باشی. حسنا گریه نکن. من باورم نمیشه که علی بتونه با من همچی کاری کنه. از من چه اشتباهی سر زد؟ مگه من واسه محبت به اون چی کم گذاشتم؟ هیچی. همه کار براش کردم ولی بازم اون به خاطر مینا منو ول کرد. اون مینا رو به من ترجیح داد. اینا همش کار اون تمناست نه؟ از اولش هم نیت اون دختر خوب به نظر نمی رسید. حسنا تو نباید تمنا رو با علی تنها میذاشتی. راستشو بخوای تو خودت جاتو برای اون خالی گذاشتی. تو منو مقصر میدونی؟ علی به من خیانت کرده نه من. مینا که خیلی وقت بود جامو گرفته بود. شایدم اونجا اصلا مال من نبوده. باشه تو نگران نباش، خدا هوا تو داره. مطمئنم خیلی زود علی اشتباهش رو میفهمه. من نه دیگه به برگشتن امیدی دارم و نه انتظارشو دارم. اما حسنا زندگی طولانیه، تو چطور میگذرونی؟ این زندگی دیگه زندگی نمیشه. شرایط چه بد باشه چه خوب بالاخره میگذره. باشه تو بشین من برات چایی میارم. من هیچی نمیخورم. لجبازی دیگه نداری. تو بشین من برات چایی میارم. چطور تونستی با من این کارو کنی؟ کجا داری میری؟ میرم حسنا رو پیدا کنم. کجا دنبالش میگردی؟ نمیدونم ولی هر طور شده باید پیداش کنم. چی شد تمنا؟ چیزی نیست، گفتم که حالم خوب نیست، سرم گیج میره. بریم پیش دکتر. فقط تمنا همین الان بریم پیش دکتر. به دکتر نیازی نیست، فقط منو ببر روم. باشه بیا. یواشتر.
چطوره؟ من چای دم کردن یاد گرفتم. کار خوبی کردی. شما بیاین مامان چایی بخوریم. اینجا چه خبره؟ کی بهت گفته که اینقدر بخوای ازش پذیرایی کنی؟ من اجازه بودن اینو تو این خونه ندادم که تو ازش بخوای پذیرایی کنی و خدمتشو کنی. این باید حدشو بدونه. مامان شما چی داری میگی؟ همین الان قبول کردین که حسنا اینجا بمونه. قبول کردم ولی یه شرطی دارم. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार